توی این ویدیو تصمیم دارم نحوه تعویض رم دستگاه ایسوس X453 رو آموزش بدم. دستگاه رو برمیگردونم. برای تعویض رم دستگاه باید کاملا خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج میکنیم. در صورتی که باتری روی دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به لپتاپ آسیب برسه. پیچه قاب کف رو باز میکنم. دستگاه رو برمیگردونم. قاب سی رو از دستگاه جدا میکنم. قاب سی توسط فلت تاچ و موز به دستگاه وصل شده. اونا رو جدا میکنم. قاب سی از دستگاه خارج میکنم. سوکت ها و پیچ های مین رو باز میکنم. باتری رو از دستگاه خارج میکنم. درایو رو به سمت بیرون میکشم و از دستگاه خارج میکنم. هارد رو به سمت بالا میکشم و از دستگاه خارج میکنم. مین رو از دستگاه خارج میکنم. برای تعویض رم زبونه ها رو آزاد میکنم و رم رو از داخل دستگاه خارج میکنم. برای جا زدن رم اون رو داخل شیارها قرار میدم و به سمت پایین فشار میدم.